سلام به شما عزیزان دل، امیدوارم که حالتون خوب باشه. ما امروز اومدیم باغ فردوس و میخوایم با هم دیگه تو این باغ زیبا قدم بزنیم. باغ فردوس تهران یکی از باغ‌های زیبای پایتخت محسوب میشه که از زمان قاجار به یادگار مونده. این باغ که در اطراف میدان تجریش هستش به موزه سینما اختصاص داده شده و با داشتن امکاناتی مثل سالن‌های سینما، کافه و محیطی دلنواز و سرسبز یکی از پاتوق‌های هنرمندان و هنردوستان به حساب میاد. اگر دوست دارید این باغ استثنایی رو ببینید تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. در ضمن ممنون میشم که اگر هنوز عضو کانال ما نشدید ما رو سابسکرایب کنید و اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکتون نره. همچنین اگر جای دیگه ای مد نظرتون هست که دوست دارید از اونجا هم براتون فیلم بگیریم لطفا تو کامنت ها بهمون بگید. با من همراه باشید. آدمایی که بند نیست خیلی سفید. تو دارم اگه میگه یا من میره تو برهام اینجا دو سه دور شدن یه کاتولیک بود یه خود کتاب دقیقا نمیخوندن
مامان به من گفت سلامت باشین. خیلی خیلی سلام برسونید. اومد که گاه کرد یه دونه رفت و برگشت سینما. خودمون درس بیاری؟ لحظی از کار مراقبت بر ندارم سالها سرویس خیلی مهمه. در خدمت شما.
بودو زود باش. باشه. من نظرمو بندی. What did you do?